گفتم که شما اگه نمایندتون رو قبول دارید، این مستنداتیه که ما در اختیار داریم. تمام مکاتباتی هم که ما با فیفا جام فردوسی پور انجام دادیم با امضای شفای صفای فرانی بوده در ارتباط با کار اساسنامه. امکان نداره یک نامه با امضای بنده رفته باشه. امکان نداره. آیا شما الان اشاره کردن که هیچ نامه ای رو به هیچ وقت امضا نکردن؟ این نامه نامه چیه؟ نامه چیه؟ میخونمش. ایران فوتبال فدریشن اکسترا اوردینری کنگرس. Dear sir, hope this letter find you well. We would like to hold our congress on 9 January 2008 with the following condition. No one from PO will run as candidate for the Iran Football Federation board position according to the article 2411 and 2412. این نامه با امضای آقای کیومرث هاشمی. چون ایشون گفتن من اصلا هیچ نامه‌ای رو امضا نکردم. نه ببینید. آقای هاشمی اجازه بدید. نه آقای هاشمی. آخه نمیشه. دقیقه صبر کنید. شما فرمایشاتتون کردید ما رو گوش کردید. آقای صفایی. یه دقیقه گوش کنید. ببینید اولا شما اشاره دارید میکنید که بود ان شاءالله این مناظره ما داشته باشیم بعد از انتخابات، چون به مصلحت فوتبال ما نیست یه مسئله ادامه پیدا بکنه. ان شاءالله بعد از انتخابات خیلی از ناگفته‌های فوتبال من اتفاقا به نظر من آقای هاشمی الان بهترین جا الانه. چرا ناگفته‌ها رو می‌خوایم بذاریم برای بعد از انتخابات؟ انتخابات انجام بشه. انتخابات که ربطی به ناگفته‌ها نداره. اگه اتفاقا کسی خلاف کرده، تخلف کرده و این تخلفات منافع ملی رو به خطر انداخته، بهتره که همینجا در حضور مردم مطرح بشه. آقای فدوسی پور و از همکاران از گردندگان محترم چیزی زیاد بده کردی شما؟ نه آقای شما اسم من کلا خوب یادتون میده. من چند بسید فدوسی پور من یه نوشتی یادتون آره نوشتم که یادم داره. من اسامی فقط مربیانی که ما باشون به تفاهم رسیدیم، یعنی اونا جواب آره به ما دادن، نه مربیانی که اصلا یا از نظر ما قابلیت قبول مطرح نبودن یا این که اصلا جواب نه از اول هم جواب رد دادن به ما. ببینید آقای کومان به ما جواب آره داد، آقای رودگلی به ما جواب آره داد، آقای ادوکات جواب آره داد، آقای برامیتولویچ به ما جواب آره داد، آقای اسوالدو آردیلس به ما جواب آره داد، آقای لوکزمبورگو جواب آره داد، آقای لیاو که الان رفت مربی سانتوس شد به ما جواب آره داد، آقای تروسیه جواب آره داد، آقای پیتر ریت جواب داد، آقای سانس اسکاتلندی به ما جواب داد، آقای تراپاتونی جواب داد، آقای نویره جواب داد، آقای سانتینی جواب داد، آقای زمان ایتالیایی جواب داد، آقای آرتوروشوش هم جواب داد. خب چرا اینا هیچ کدومشون نشدن؟ ببینید منتها هیچ مربی تو دنیا وقتی به شما جواب میده دیگه نمیگه من تا ابد ده وای نیستم. البته حالا شاید واژه‌ام درست نباشه، معمولا میگن که در روز روشن دارن دروغ میگن، نمیفهمیم در شب دارن دروغ میگن. آیه صفایی اسامی رو نام بردن که شاید تعدادشون رو بله مطرح کردن، اصلا بحث توافق نبوده، مطرح کردن که آقا این نفرات هستن خوبه بعد اصلا رو توافق نهایی کردن با اونا نبوده. آقای هاشمی من معذرت میخوام که حضرت عالی به عنوان آدم محترم بنده رو متهم به دروغگویی کردید، ولی من برای اینکه حداقل خودتون بدونید اینجا عرض کنم. اولا که در رابطه با آقای شفر همه اعضای تیم صورت جلسه امضا کردید که با آقای پیتر رید و آقای شفر با هر کدوم به تفاهم برسیم این دوتا رو قبول دارید و الان دارید به نوعی منعکس میکنید که افکار عمومی یعنی فکر کنید که مثلا شما و بقیه آقایون باشون موافق نبودید. من که اصلا ایشون رو نمیشناختم، جلسه به جمع‌بندی رسید که ایشون خوبه و قرار شد که اگر با ایشون به تفاهم رسیدیم. یک دو آقای تراپاتونی در روز چهارشنبه اعلام آبادگی کردن که حاضرن در روز شنبه نماینده ایران بره در وین با ایشون ملاقات بکنه و حضرت عالی تا روز یک شنبه پاسخ ندادید و روز دوشنبه وقتی من دوباره به آقای تراپاتونی تماس گرفتم ایشون گفتش که من بالا بر اساس اطلاعات که دیگه گیر آوردم
الان دیگه آمادگی ندارم بیام ایران. چرا میفرمایید که با اینا توافق نشده؟ ما با آقای کومان صحبت کرده بودیم، با آقای رودگولیت صحبت کرده بودیم، با آقای برامیلتوی صحبت کرده بودیم، با آقای اسوالدو آردیلس صحبت کرده بودیم، با آقای لوکزامبورگو صحبت کرده بودیم. آقای لوکزامبورگو وقتی گفتش که من 8 نفر همراه میخوام بیارم و 2.5 میلیون دلار حقوق میخوام، شما فهمیدیم ما نه این حقوق میتونیم بدیم نه 8 نفر همراه رو میتونیم بپذیریم. چطور میفهمیم با اینا صحبت نشده بوده؟ من الان میگم صحبت نشده. آقای صفایی ببینید در بحث دو تا، حالا من فکر کنم که دو گفتم از نوعی دیگران پس خیلی کار آسونی شد. الان ببخشید آقای نویره، سانتینی، زمان، آرتور جوج همین الان آمادگی دارن با ایران قرارداد ببندن یا نه؟ نه نه ببینید، نه نه اجزه بدید، اجزه بدید، اجزه بدید، اونجوری نمیشه. ما نریم سراغ یه بحثای مبهمی که الان شاهد وجود نداره. نه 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 همین الان آقای نویره از آلمان، آقای سانتینی از فرانسه، آقای زمان از ایتالیا، آقای آرتور جورج از پرتغال، این چهارتا الان اعلام آمادگی کردن، باشون بحثای شرایط قراردادی شده، همه شرایط رو پذیرفتن، اعلام هم کردن که هر تاریخی رو بگین حتی اصلا میان تو تهران باتون مذاکره بکنن. آقای سوای من سوالی دارم، آقای شفرد و آقای پیتر رید که تو جلسه اومدی مطرح کردید، من چی گفتم؟ من گفتم شخصا با آقای شفرد نظر بنده نظر مخالفه، من ایشونو تحقیق کردم به درد نمیخوره، اما نظرت من دید نظرت یک نفر هستم، اما به جنبندی رسیدید ما توافق میکنیم با قرارداد رو من امضا میکنم. حالا با این چهار نفری که الان های صفایی میگن، شما میگید الان در واقع اعلام آمادگی کردن یا نه؟ ببین اعلام آمادگی شما من نمیدونم، آقای صفایی داره میگه شرایطشون رو اعلام بکنن، مبالغشون رو اعلام بکنن. آقای هاشمی ببینید، من متاسفم که جناب علی همه رو متهم به دروغگویی میکنید و خودتون الان جلوی تمام افکار عمومی دارین به این راحتی انکار میکنید. دقیقا به شما منعکس شده که آقای آرتور جوز با چه شرایط حقوقی حاضر به ایران بیاد، آقای سانتینی با چه شرایط حقوقی حاضر به ایران بیاد، آقای نویره با چه شرایط حقوقی حاضر به ایران بیاد. چرا میفرمایید که من نمیدونم؟ یعنی تمام اینا شرایطشون رو به ایران اعلام کردن و تمام ضوابط روشنه. شرایط اعلام کردن و رفتن با مذاکره کردن متفاوته. خب شما صداشون کنید بیان. اینا که اعلام آمادگی کردن، که اینا از هفته پیش اعلام آمادگی کردن که هر کدومشون آمادگی دارن که بیان با ایران بشینن قرارداد امضا بکنن، شما بشینید باشون مذاکره کنید. ببینید تو بنده که اختیار امضا ندارم، شما اختیار امضا دارید. شما دارین تمام اسناد و مدارکی که فدراسیون فوتبال امضا میکنید. بله من شما میفرمایید که اونایی دیگه نبوده. من میگم خیلی خوب، شما که راست میگید، بنده دارم دروغ میگم دیگه با حرف شما. من میگم الان این چهار نفری که الان اعلام آمادگی کردن، همین الانم هم مشخصه، به هر کدومشون بخوای فردا میشه ایمیل زد که آقا ظرف 48 ساعت بیا تهران. ببینید شما کدومشونو میخواید؟ ببینید من الان بنده و جناب علی نمیتونیم تصمیم بگیریم، سه عضو دیگه کمیته انتقالی هست، بعد یه مطلب بکنید. ببخشید مگه رسید ما خدمتتون هستم؟ معذرت میخوام، مگه در کمیته انتقالی شما روی آقای سانتینی و آرتور جوج صورت جلسه نکردین که این دو تا رو قبول دارید؟ ببینید مگه شب آقای رغبتی مصاحبه نکردن که این دو نفر رو اعلام کردن که میخوانشون؟ گفتن جزء گزینه‌ها هست. خیلی خب جزء گزینه‌هاتون. بله. الانم که اعلام کردن آمادم بیام تهران قرارداد ببندم دیگه. پس چیه مشکلتون؟ گفتن جزء شما دو نفر دیگه هم شب اضافه کردید. من اضافه کردم. آره شما تو جلسات نمی‌دونستی؟ حالا آقای زمانی که آقای رغبتی معرفی کرد، آقای هاشمی، برای اینکه یادتون بیفته. آره من فقط بس اینجا تمام کنم. فقط آقای هاشمی با توجه به اینکه به حال حالا اصلا ما بحث به این تقابل نداریم، ما نگرانی الان تمام علاقه‌مندان به فوتبال اینه که تیم ملی ما الان سرمربی نداره دیگه، درسته؟ بله بله. من الان خواهشم از شما اینه که این بحث تمام مربی هم تمام کنیم. من فقط خواهش میکنم هر چی سریعتر، حالا هر کی که فکر میکنه حالا کمیته انتقالی نمیدونم کل جمعتون به جمع بدیم، هر چی سریعتر یه نفر، حالا این چهار نفر نه این چهار نفر از نه هزار نفر مربی دیگه، یه نفر به حال بیاد یه تیم بدون سر و سامان پیدا کنه. اینجوری خیلی این چهارشنبه‌های زیادی اومده و همه منتظر بودن مربی تیم بدون انتخاب بشه و نشده. به حال خیلی ممنون از شما، تشکر می‌کنم. با آقای هاشمی، خداحافظ. خداحافظ.